یه سوال مرتبط با موضوع ولاگ امروزمون میپرسم. خوب تا انتهای ویدیو بهش فکر بکنی و بعد توی قسمت کامنت ها نظرتون رو حتما به هم بگین. به نظرتون چرا احزاب سیاسی چپ، مخصوصا چپ افراطی، توی محیط‌های آکادمیک و بین جوان‌ها طرفدارای بیشتری دارن؟ ببینیم که اریک امسال میخواد بگیره رنگ بده. فقط قرار نیست که منافع شخصی من تامین بشه. همه 5 میلیونی که اینجا دارن زندگی میکنن یه خواسته هایی دارن. این ویدیو پاسخ این سواله که چرا توی بعضی از کشورها با وجود این همه اعتراض، این همه مطالبه گری، هیچ موقع آرامش مردم نمیبینن و هیچ موقع متاسفانه اون دموکراسی که مد نظرشون هست برقرار نمیشه. بیشترین چیزی که الان جامعه ایرانی نیاز داره فرهنگ سازی و آگاهی رسانی هست و هر کدوم از ما به اندازه خودمون میتونیم تاثیرگذار باشیم. بنابراین این ویدیو رو توصیه میکنم حتی برای دوستان دیگه‌تون که دغدغه این مسائل رو دارن حتما به اشتراک بذارین. حالا بریم سر اصل مطلب. مثل همیشه قراره که یه سری نکته خیلی جدید رو بهتون بگم که توی هیچ منبع فارسی دیگه‌ای بهش پرداخته نشده. اول قراره اریک یه توضیح مختصر درباره احزاب بزرگ نروژ به شما بده، اهداف و فعالیت‌های سیاسیشون. بعد من اون نکات خیلی مهمی که باید حتما بهش توجه بکنه موقع رأی دادن رو تک تک براتون میگم. پس تا انتهای این ویدیو رو کامل با دقت ببینید. اریک الان میخوام که درباره احزاب مهم و بزرگ نروژ که توی پارلمان کرسی داشتن و تاثیرگذار بودن از زمان استقلال کشور نروژ برامون توضیح بدیم. All right, so starting from the very left, the very leftmost party with representatives in the Storting is called Rødt or Red. It's basically a socialist party. It was started about 20 years ago based on old communists, some Red Election Alliance and Red Youth. So those would be the only socialists only proper socialists in the Norwegian Storting. They have about 8 representatives. A bit right of them is SV, Socialist Left, which is not quite as socialist as Rødt. SV was a splinter from the Socialist Workers' Party, or the Workers' Party, the biggest party in Norway. They split over the membership in NATO, so that's quite a long time ago. But you can say that typically SV and the Workers' Party, the next one, they join together, but not always. Like currently, they left the government because they had a disagreement over power prices. Have the Workers' Party, Arbeiderpartiet. They are right now they're the biggest party in Norway, and it's fair to say that a lot of important Norwegian policy over the last 100 years have been decided by, or the Workers' Party has been very influential. Like the oil politics and the welfare model, that's very much Workers' Party. از سال 2021 حزب کارگر دولت رو در دست داره، نخست وزیر از این حزب هست. تنها حزبی که آپ باهاش ائتلاف کرد سال 2021 اسوه بود که ابتدای امسال با هم به مشکل خوردن سر صادرات برق، برای اینکه آپ خیلی اصرار داشت که ما باید صادرات برق رو ادامه بدیم برای تامین بودجه‌مون، ولی اسوه میگفتش که این مسئله باعث میشه که قیمت همه چی توی نروژ بالاتر بره و اسوه از دولت استعفا داد. So then you would have the Center Party, I would say, Centerpartiet, which is the old farmers' party. So it used to be a party called the Farmers' Party, and this is a modern version of that. They are a bit more protective of Norwegian interests and particularly farmers than the other parties. SP که اریک براتون توضیح داد، SP رو من خیلی دوست دارم برای اینکه بیشتر روی اهداف و نیازهای نروژیا متمرکزه، همونطور که اریک گفت درباره کشاورزا و گسترش کشاورزی، برای اینکه من مخالف این گسترش شهرنشینی و مهاجرت از روستاها هستم، برای اینکه کشورهایی که به نظر من توسعه یافته هستن کشورهایی هستن که امکانات و آموزش و
به طور مساوی توی شهرها و روستاهاشون متمرکز کردن. این که آدم مثلا یکی دو تا شهر بزرگ رو امکانات بهشون بده بعد توی روستاها محروم باشن، به نظر من نتیجه خوبی نداره و باعث میشه که کشاورزی و دامداری اون کشور از بین بره و همه هجوم بیارن به شهرها. برای همین اسپر رو من خیلی دوست دارم و کلا توی سیاست‌های خارجی هم خیلی ملایم‌تره و خیلی دخالت خاص و رادیکالی نداره. Left of that, you would have the Christian Party, KrF, Christians People Party. Actually, there have been some Muslims voting for it as well, because they are against alcohol, at least traditionally, and they are a bit conservative in some ways. They are not. In Norway, the right to left axis is a financial one. It has to be how taxes should be run. So you can be how you want the financial economic system to work. That's how we differ between left and right wing. So that makes the Christian Party a center party on the tax issue, but they are conservative on the a lot of other questions, like alcohol. So they are more conservative than the most conservative parties or most right-wing parties on issues like alcohol. But on financial policy, they are centric. خوشبختانه حزب مسیحی خیلی کرسی توی پارلمان نداره و خیلی مثلا روی سخت جنین اینا دید منفی دارن، روی دگرباش گرایان حتی مثلا دید خیلی خوبی ندارن. اینه که خیلی طرفدار نداره این حزب توی بین نروژیا و حتی مهاجران. Next of the at least traditional centric parties, Venstre or the left party. That is, I think it's one of the two oldest parties in Norway. We used to have just left and right. So left is the old left party. They are what you would call centric, but they are a liberal party. And they typically go together with the right party, which is on the conservative bloc. But they are a liberal party, which is centric on the economic policy. Their main things are like trams in Oslo and more money for education. Then that's the traditional centric bloc. Then to the right of that you have our conservative party, Høyre, or right. Traditionally it's the party of the people living in the cities and people owning property and factories. So you had the Workers' Party for the workers, and you had the right party for the owners of the factories. More private healthcare, they think it's cheaper than the public system we have today. The Progressive Party, FrP, which is used to be more of a kind of they wanted to a more radical right-wing party, basically more privatization, less taxes, particularly on alcohol. The Progressive Party is also very much anti people coming to Norway, at least Muslims, immigrant party. They don't like it. Yeah. So the Green Party is smaller. It's maybe 5% for 4.5 or 5%. But it has quite a few people voting for it in the cities in particular. So it's mostly like the Workers' Party, but it's kind of centric in a way. But they want they are more radical on green issues like climate and stuff like that. برای اینکه هیچ کدوم از احزاب نصف این 169 کرسی رو نمیتونن به دست بیارن، چون تعدادشون خیلی زیاده و مردم به تعداد زیادی حزب رای میدن، مجبورن که با حزبای دیگه ائتلاف بکنن که قدرتشون توی پارلمان زیاد بشه و معمولا خب احزاب چپ با احزاب چپ ائتلاف میکنن و حزب راست با احزاب راست. حزب راست نقطه قوتشون اینه که موقع ائتلاف کردن با 3-4 تا حزب دست راستی ائتلاف میکنن و باعث میشه که کرسی‌های بیشتری رو توی پارلمان بگیرن و این به قدرتشون اضافه میکنه. اما حزب چپ برای اینکه معمولا توی نروژ محبوبیت بیشتری داره، مثل همین حزب کارگر یا آپه، خیلی به خودش مطمئنه، خیلی به قدرت خودش مطمئنه، معمولا نهایت با همون 1 یا 2 تا حزب چپ ائتلاف میکنه که خیلی وقتا هم با اونا همکاری درست حسابی ندارن و کار خودشونا میکنن. این نقاط ضعف و نقاط قوت این 2 تا حزب. حالا با این توضیحاتی که بهتون دادم
میتونین حدس بزنین که کدوم حزب و من از همه احزاب بیشتر دوست داشتم و بهشون رأی میدم. توی اینستاگرام مفصل درباره این موضوع صحبت میکنیم، بریم که رأی بدیم. خب اینم توضیحات آخری. دوستانی که تا الان سابسکرایب نکردن لطفا سابسکرایب کنین که بریم سر توضیحات و نکات مهمتر که گفتم من براتون قراره توضیح بدم به زبان فارسی. برای یه انتخاب درست اول شما باید کارکرد دولت توی نروژ رو بشناسین. پارلمان نروژ 169 کرسی داره که امسال که آخرین سال دولت حزب کارگر هست، سال 2025 فکر میکنم حدود 43 کرسی از این 169 تا رو داشته باشه. یعنی ببینید شما قدرتمندترین حزب حتی نصف کرسی پارلمان رو هم به دست نیاورده. به همین دلیل احزاب وقتی دولت تشکیل میدن، نخست وزیر تعیین میشه از اون حزب، باز هم برای اینکه توی پارلمان حرفشون به قول معروف برو داشته باشه، مجبورن که با احزاب دیگه ائتلاف کنن. حالا هرچی این ائتلاف بیشتر باشه، تعداد کرسی‌های بیشتری رو به دست میارن، قدرتشون هم بیشتر میشه. حالا در انتخابات نروژ ما طبق اتفاقاتی که در سالهای اخیر افتاده باید بهترین تصمیم رو بگیریم. اتفاقای مهم و تاثیرگذار که روی زندگی ما در نروژ تاثیر گذاشته، خب مهمترینش جنگ روسیه و اوکراین بوده که خیلی از مهاجرای غیر اروپایی من میبینم که گلایه میکنن اینا چون اروپایی هستن چه شابی هستن. خیلی به اوکراینی ها بها دادن، خیلی به پناهنده های اوکراینی رسیدن، ولی کشورهای دیگه پناهنده میاد بهشون رسیدگی نمیشه. و خیلی ها رو من توی پناهنده ها دیده بودم که دنبال احزابی میخوان برن که ضد اوکراین هستن. البته ما حزب ضد اوکراین نداریم، یکی دو حزب هستن که موافق آتش بسن، ولی خب آتش بس بین روسیه و اوکراین الان یعنی این که اوکراین باید تسلیم بشه و بخشی از خاکش رو بده. ولی واقعیت اینه که اکثریت احزاب و حتی مردم نروژ موافق این مسئله نیستن، برای اینکه اصلا مسئله توجه به پناهنده ها و جنگ اوکراین چشامی بودن این افراد نیست. دلیلش همسایگی این کشوره و اگر قرار باشه الان اوکراین به روسیه خاک بده، بقیه کشورهای اروپایی این نگرانی رو دارن که همچنان پوتین بخواد پیشروی بکنه و برای کشورهای دیگه اروپا هم مشکل به وجود بیاره. دلیل حمایت دولت‌های اروپایی اینه. پس اگر فکر میکنین که مثلا به یه حزبی رأی بدین که خواهان آتش بس با اوکراین هست، کمک میکنین که دیگه هیچ کمک مالی به کشور اوکراین نشه، جنگ تموم بشه و همه این پولی که تا این مدت به اوکراین کمک شده توی نروژ خرج میشه، این استدلال اشتباهه. نکته بعدی که نگران کننده است، اما شاید نه الان، بحث عضویت در اتحادیه اروپا است که میدونید من توی اینستاگرامم خیلی درباره این مسئله بحث کردم و با وجودی که مثلا حزب راست خیلی از اهداف سیاسیش و اهداف اقتصادیش با خواسته های من میخونه، من خودم حاضر نیستم به حزب راست رأی بدم برای اینکه موافق عضویت نروژ در اتحادیه اروپا است. البته این یه دلیلش، دلایل خیلی بیشتری داره که حالا براتون توضیح میدم چرا من حزب راست رو نمیپسندم. اما باز هم اگه حزب راست یا هر حزب دیگه‌ای که موافق ورود نروژ به اتحادیه اروپا از قدرت رو به دست بگیره، چون این یه تصمیم گیری هست که با رفراندوم قرار انجام بشه، حتی پارلمان و بقیه احزاب هم به تنهایی تصمیم گیرنده نیستن. این اول مردم که باید تصمیم بگیرن چه چیزی رو میخوان یا نه. و جالبه بدونین که 2 بار تا الان برای این موضوع رفراندوم برگزار شده و هر 2 بار هم مردم نگفتن. اما متاسفانه هر سال که میگذره درصد مخالفین داره کمتر میشه. خب اینم به خاطر اینه که تعداد مهاجرا خیلی داره بیشتر میشه و مهاجرا معمولا چون تسلط به زبان نروژی ندارن، خیلی اهل سرچ و مطالعه نیستن، به راحتی میشه گولشون زد. یه سری شعارها درباره این که چه خوبی هایی داره که نروژ عضو اتحادیه اروپا بشه به خورد این افراد میدن و این افراد هم میگن آره خیلی عالیه
که من توی اینستاگرام باز یه پست گذاشتم که پست الان براتون لینکش رو توی قسمت توضیحات اینجا براتون میذارم، دوستانی که نخوندن برن بخونن. و اون دوستانی که خونده بودن خیلی تعجب کرده بودن و به من گفتن که ما اصلا نمیدونستیم این نکات منفی رو درباره عضویت نروژ در اتحادیه اروپا، فقط درباره خوبی‌های صحبت شده که در واقع اصلا هیچ خوبی هم نداره. حالا تو اون پست براتون کامل توضیح دادم. دقیقاً یه چیزی مثل مسئله برگزیت انگلیس که مردم خیلی مشتاقانه رفتن رأی دادن و تازه دقیقاً یه هفته، شاید هم کمتر از یه هفته، دوباره شلوغ شد خیابونا و مردم گفتن ما می‌خوایم دوباره رفراندوم برگزار بشه، برای اینکه به ما دروغ گفته شده. خیلی حقایق درباره مشکلاتی که برگزیت واسه انگلیسی‌ها میتونست داشته باشه از مردم پنهان کرده بودن. من احزابی که موافق عضویت در اتحادیه اروپا هستن خیلی حزب مورد پسندی نیست، هرچند میگم الان احساس خطر نمیکنم، چون بعید میدونم الان بخوان دوباره رفراندوم بذارن، صبر میکنن تا ببینن که باز وزنه برمیگرده به اون سمتی که موافقین تعدادشون بیشتره، که من امیدوارم ما به اون مرحله نرسیم. واقعا دلایل دیگه‌ای که چرا حزب راست و من خیلی موافقش نیستم رهبرش هست که می‌دونی خانم ارنا سوربرگه و قبل از حزب کارگر ایشون دولت رو در دست داشتن و نخست وزیر بودن و خب رسوایی مالی همسرشون به بار آورد که بعد توی دادگاه همسرشون کاملا انکار کردن که مثلا خانم من اطلاع داره از این مسئله، یعنی کامل مسئولیت همه چیز به تنهایی خودش گردن گرفت که مثلا برای وجه سیاسی همسرش بد نباشه، که حتی بعد خودش هم توی دادگاه تبرئه شد. اما اکثریت نروژی ها معتقدن که بعیده که همسر ایشون اطلاع نداشته باشه و حتی مطمئنم نیستن که دادگاه عادلانه بوده باشه. یه دلیل دیگه‌اش همینه. دلیل دیگه اینه که حزب راست ادعا میکنه که مالیاتو کم میکنه، ولی نمیگه که مالیاتو فقط برای افراد ثروتمند کم میکنه. من خیلی دوست دارم که مدافع کارآفرین ها، بیزنس وومن، بیزنسمن ها و کارخونه ها، کارگاه ها، اینجور چیزاست، چون ما به این افراد نیاز داریم. اگه حمایت نباشه از ثروتمندان و کارآفرینان یک کشور، خب اینا پولشون رو ایده‌هاشون میبرن یک کشور دیگه. اما اون پنهان کاریه رو دوست ندارم. و مشکل دیگه اینه که همونطور که گفتم احزاب راست وقتی که قدرت رو در دست میگیرن با حزب‌های زیادی ائتلاف میکنن و یکی از احزابی که باشون ائتلاف میکنن حزب افارپ هست که این حزب ضد مهاجره. باز هم خیلی از مهاجرا یه برداشت غلط دارن که فکر میکنن این احزاب ضد مهاجر میان فقط مهاجرای مشکل دار رو بیرون میکنن، چون من خیلی دیدم که خود مهاجرا به احزاب ضد مهاجر رأی میدن، دقیقاً باز به خاطر اون تبلیغات دروغین که نه مانیپولیت میکنن، همه واقعیت رو نمیگن. من خودم اگر احزاب ضد مهاجرای مشکل ساز، اینه که کارهای تروریستی انجام دادن، کارهای خلاف قانون انجام دادن، جنایت کردن، اینا رو بیرون میکردم یا مهاجرت این افراد رو سخت میکردن، کاملا راضی بودم، کاملا موافق بودم، حتما بهشون رأی میدادم. اما متاسفانه دوستان اینجوری نیست. احزابی که ضد مهاجر هستن شاید در شعارهای تبلیغاتیشون به شما بگن که میخوان جلوی مهاجرای مشکل دار رو بگیرن، اما در واقعیت شاید نخوان و شاید هم نشه اصلا این کار رو کرد، چون کسی که با هدف ترور و خرابکاری میاد راه خودش رو پیدا میکنه، قاچاقی میاد، زندگی مخفیانه داره. اون کسی که به مشکل میخوره من و توی هستیم که با ویزای کاری و با ویزای تحصیلی داریم میای، زورشون به ما میرسه. با این چیزایی که بهتون گفتم خب الان میگین که من یه سری سلایق سیاسی و اقتصادی دارم، حزب مورد نظرم هم انتخاب کردم. خب الان با این چیزایی که تو داری میگی مگه حزب خودم رو انتخاب بکنم بالا هم بیاد، به نظر میاد نخست وزیر هیچ کار است، پس رأی دادن من چه فایده ای داره؟ دقیقا همینجاست که میخوام بهتون بگم چطور باید رأی بدین که عادلانه ترین تصمیم گیری ها در پارلمان برای همه مردم نروژ رو داشته باشیم. منطقی ترین کار اینه که شما یه دهه گذشته برین نگاه بکنین احزابی که بالاترین کرسی ها رو توی پارلمان داشتن شناسایی بکنیم. فکر میکنم حزب کارگر، حزب همین راست
و حزب اسپ بوده که گفتم یکی از احزاب مورد علاقه منه. این سه تا اگر اشتباه نکنم توی یه دهه گذشته بالاترین کرسی ها رو داشتن. خب این نشون میده که این سه تا حزب سیف هستن، یعنی چه شما رأی بدین چه رأی ندین به احتمال زیاد همیشه جزء احزابی هستن که رأی های بالایی میارن، کرسی های زیادی رو کسب میکنن. اگر ما دنبال دموکراسی هستیم، اگر دنبال این هستیم که همه راضی باشن توی کشور، چجوری باید رأی بدیم؟ باید جوری رأی بدیم که اون حزبای کوچیک‌تر که مردم کمتری بهش توجه دارن هم بیان یه مقدار بالاتر که یه بالانسی ایجاد بشه بین تعداد کرسی ها توی پارلمان. اما حواستون باید باشه بعضی از احزاب کوچیک به خاطر رادیکال بودنشونه که تعداد کرسی های پایینی میگیرن. مثلا هم حزب قرمز یا به قول ایرانی ها ارتجاع سرخ بخوایم اگه مثلا معادل فارسی من بگم که شما راحت‌تر متوجه بشین، حزب قرمز و حزب اسوه جزو احزابی هستن که افکار رادیکال دارن. من موقع رأی دادن چون اینا کرسی های کمتری دارن نمیگم خب نسبت به اینا بی‌عدالتی شده بذار رأی بدم اینا بیام. البته کلا یه دلیل دیگه هم که من به احزابی که همیشه رأی های بالا رو دارن رأی نمیدم اینه که اکثر مردم دنبال رو هستن، میبینن وقتی اکثریت به یه سمتی دارن میرن بقیه هم کورکورانه پیروی میکنن. وقتی یه حزب یا حکومت یا هر طرز فکری اکثریت مردم به سمتش میرن لزوما به این معنی نیست که بهترین تصمیمه. بیشتر مواقع دلیلش اینه که اکثر مردم دوست ندارن خودشون مطالعه بکنن، خودشون تجزیه تحلیل بکنن، برای اینکه این تصمیم گیری به تنهایی مسئولیت میاره. تو اگه بخوای خودت بشینی تحقیق بکنی، انتخاب بکنی و بعد به خاطر اون انتخابت یه اتفاقی بیفته که خیلی خوشایند نباشه، شاید احساس جالبی نداشته باشی. اما وقتی با اکثریت همراه میشی، نهایت کاری که میکنی میگی خب بقیه هم رأی دادم، ببین اکثر مردم موافق بودن، گول خوردم. همون اتفاقی که الان مثلا توی ایران داره میفته درباره انقلاب 57 میگن مردم خیلی راحت میگن گول خوردیم. و همین من توی انتخاب هم توی هر زمینه، نه حالا فقط سیاسی، اتفاقا نکته سنجیم روی اون بخشی که اکثر مردم موافق هستن خیلی بیشتره. این هم شاید بتونه بهتون کمک بکنه توی تمام مراحل زندگی که لزوماً همیشه اکثریت حق باهاشون نیست. دموکراسی هم اصلا به این معنی نیستش که اکثریت درست میگن. خیلی وقتا اقلیت دارن حرف درست میزنن، فقط اون اکثریت چون یه جریانی بوده، یه موجی راه افتاده، دنبال اون موج رفتن و صداشون بلندتر بوده و به نظر اومده که محق‌تر هست. چیزی که عجیب بود درباره اسوه، توی شعارهای انتخاباتیش خیلی صراحتاً و بدون خجالت گفته بود که به غزه رأی بدین. پوسترهای بزرگ زدن و خانم با حجاب، من اصلا با حجاب بودن خانم مشکل ندارم، توی خیلی از احزاب دیگه هستن که نماینده های مسلمان رو با حجاب دارن، ولی دقیقاً تصویری که خواسته بودن نشون بدن این بود که الان بزرگترین دغدغه حزب اسوه مسئله فلسطینه. خب من حزبی که دغدغه‌اش آرمان‌های یک کشور دیگه باشه اصلا حزبی نیست که برام جذابیت داشته باشه، بخواد قدرت زیادی توی پارلمان نروژ داشته باشه. اونم وقتی میبینم که طرف مقابلش کشوری مثل اسرائیل، که کشور کوچیک، کم جمعیت، اما چه خوشمون بیاد چه خوشمون نیاد، یه جامعه بسیار پرنفوذ و تاثیرگذار توی دنیا هستن، برای اینکه یهودی‌ها به شدت پولدار و زیرکن. همین زیرکیشون و ثروتشون باعث بقاشون شده، با وجودی که این همه در طول چند هزار سال تاریخی که دارن از طرف مسلمان و از طرف مسیحی‌ها مورد هجوم قرار گرفتن. و ما میبینیم کشورهایی که سیاست‌های ضد اسرائیلی دارن وضعیتشون چطور هست. اشتباه نکنین، حمایت از فلسطین و حمایت از زنان و بچه‌های فلسطینی که توی جنگ از بین میرن یه چیزه، سیاست‌های ضد اسرائیلی داشتن یه چیز دیگه. ما وقتی
یک ایدئولوژی میاد که کاملا مخالف یه کشور دیگه هست و اصلا نمیخواد قبول کنه که اگه جنگی در گرفته هر دو طرف حتما حداقل درباره فلسطین و اسرائیل اینجوریه که هر دو طرف تقصیر دارن و حتی نیروی حماس رو نیروی تروریستی نمیدونن. احزابی مثل حزب اسفه میگن حماس یه گروه مقاومته. تمام انرژیشون رو حتی توی دانشگاه ها گذاشتن برای اینکه اسرائیلی ها از محیط های آکادمیک کشورهای دیگه تحریم بشن. خب این مثل اینه که الان مثلا یه کشور دیگه که با جمهوری اسلامی مشکل داره بیاد بگه همه ایرانی ها دیگه تحریم بشن، اجازه نداشته باشن توی هیچ دانشگاهی توی کشور دیگه تحصیل بکنن. شما تصور بکنین که احساس ما نسبت به این تصمیم و این طرز فکر چه خواهد بود. برای اینکه بسیاری از اسرائیلی ها صهیونیست نیستن، بسیاری از اسرائیلی اصلا موافق سیاست‌های نتانیاهو نیستن. اینکه ما بخوایم کل یک کشور رو، کالاهای یک کشور رو تحریم بکنیم، مردم اون کشور رو ایزوله بکنیم، اجازه ندیم حتی بخوام بیان کشور دیگه تحصیل بکنن فقط برای اینکه دولت اون کشور با یه دولت دیگه در جنگه، به نظر من منطقی نیست. و درباره حزب کارگر یه ایراد بزرگی که بهش وارده اینه که خیلی ادعا میکنه، خب از اسمش هم مشخصه که برای گروه‌های کم درآمدتر دغدغه داره و برنامه‌های سیاسی و اقتصادیش برای رفاه این گروه هست و در طول تاریخ هم بوده. میگم خیلی از سیستم رفاهی که ما داریم و گروه‌های احزاب کارگری برقرار کردن. اما وقتی دولت رو در دست میگیرن برای تأمین بودجه این امکاناتی که هی میگن رایگان میدیم، اینو رایگان میدیم، اونو رایگان میدیم، برای تأمین بودجه این مسائل، این شعارهای تبلیغاتی به مشکل میخورن خیلی وقته و برای تأمینش میرن دستاویز چیزهایی میشن که خودش باعث گرونی و تورم میشه. یکیش مثل همین گرونی برق، روی صادرات بی‌رویه برق به اروپا پافشاری کردن و نتیجهش این شد که قیمت برق توی نروژ خیلی بالا رفت و خب قیمت انرژی هم بالا میره، طبیعتا قیمت همه چی بالاتر خواهد رفت. امسال توی شعارهای تبلیغاتیشون اومدن گفتن ما 70,000 کرون به سالمندانی که دوست دارن توی خونه خودشون زندگی بکنن کمک مالی میکنیم که بتونن خونه خودشون رو تجهیز کنن برای زندگی راحت‌تر سالمندان. مثلا برای وان دستگیره میذارن یا از این بالا برای پله میذارن که با ویلچر و اینا بتونن رفت آمد بکنن، یه سری این چیزایی. اما شما فکر بکنید مثلا سالمندی که دوست داره توی خونه خودش زندگی بکنه، این 70,000 کرون شما بهش قول دادین، ولی از اون طرف اونقدر مواد غذایی گرون شده که مواد غذایی چیزی که هر روز باید بخرون، اون تجهیز کردن خونه رو میتونه نهایت بره بانک وام بگیره، با وام بانکی درست بکنه و یه بار انجام میشه، ولی غذا رو هر روز باید بخوره و بسیاری از بازنشسته‌ها به مشکل خوردن برای تامین مواد غذایی. و از یه جای دیگه هم اگه توجه کنین، حزب کارگر کمبود بودجه‌شو جبران کرد. کجا بود؟ قطع بورسیه دانشجوهای خارج از اتحادیه اروپا. میدونیم در نروژ دیگه تحصیل برای دانشجوهای خارج از اتحادیه اروپا رایگان نیست و این ایده‌ای بود که احزاب دست راستی خیلی بیشتر دنبالش بودن، یعنی چون احزاب دست راستی بیشتر ایده های اقتصادی و سیاسیشون اینه که ما باید متمرکز روی نیازهای مردم نروژ باشیم، میگفتن یه هزینه اضافیه، چرا ما باید بیایم برای دانشجوهای کشورهای هزینه بکنیم که اکثرشون میان اینجا رایگان درس میخونن و اکثرشون هم عشق آمریکا هستن و بعد میرن. احزاب دست راستی به این دلیل مخالف تحصیل رایگان برای دانشجوهای خارج از اروپا بوده. اما در نهایت حزبی که باعث شد دیگه دانشجوهای غیر اروپایی نتونن به نروژ بیان، احزاب دست راستی نبودن، احزاب به قول معروف ضد مهاجر نبودن، بلکه همین حزب کارگر بود که خیلی ها معتقدن گوگلی و همه رو دوست داره و همه رو دوست داره کمک بکنه. اما اومد دست گذاشت روی بخشی که اتفاقا خب کم ریسک ترین قسمته، چون دانشجویی که مثلا از پاکستان، هند، چین یا هر جای دیگه اپلای میکنه، حقوقی که تو کشور نروژ نداره، حالا بخواد بیاد اینجا تظاهرات بکنه یا اعتراض بکنه که چرا به من اجازه نمیدین رایگان توی نروژ درس بخونم.
برای دوستان داخل ایران هم فکر میکنم که تا پایان این ویدیو رو اگه حوصله کرده باشن دیده باشن، که امیدوارم دیده باشن، برای اینکه همونطوری که گفتم الان آگاهی رسانی و یاد گرفتن بیشتر از هر چیز دیگه نیاز داریم که متاسفانه جامعه ایران اصلا حوصله‌شو نداره. همه به قول خودشون میگن اونقدر گرفتار هستیم حوصله وقت گذاشتن برای این چیزا رو نداریم و اگه فرصتی هم پیش بیاد اکثرا سعی میکنن کنسرت برن، کافه برن، رستوران برن. اصلا من با شادی کردن مخالف نیستم، ولی تو هر چیزی باید اعتدال باشه. اون شادی سر جای خودش، ولی اینکه ما بگیم حوصله یاد گرفتن نداریم خیلی فاجعه است. و همونجور که میبینیم توضیح دادم، نروژ از زمان استقلالش تا الان احزابی دارن توی پارلمان با هم کار میکنن که میشه گفت به اصطلاح کارد و پنیرن. ایده های سیاسیشون کاملا متفاوته. ما حزبی داریم که کاملا طرفدار حماسه، حزبی داریم که کاملا طرفدار اسرائیل. اینا هر دوتاشون توی پارلمان کرسی دارن با هم کار میکنن. احزابی داریم که بیشتر طرفدار کارگرا هستن، احزابی داریم که بیشتر دلشون واسه کارآفرینا میسوزه. دقیقاً نکته همینه. ما توی همه جوامع به تمام نیازهای افراد جامعه باید برسیم، چه اونی که شاید یه مقدار افکار چپی یا به قول ایرانی ها چپول داره، چه اون افرادی که تفکرات راستی یا ناسیونالیستی و وطن پرستی دارن. وقتی این تفکرات کنار هم قرار میگیرن، همدیگر رو تعدیل میکنن، باعث میشه که افراد پیش نیاد در هیچ کدوم از جهت‌ها. متاسفانه توی ایران دلیلی که این همه ما کودتا میشه، جنگ میشه، حکومت عوض میشه، اصلا چیز طبیعی نیست که هر 4-5 دهه یک بار مردم بخوان اعتراض بکنن، حکومت رو سرنگون بکنن، یک حکومت دیگه بیاد. وقتی این اتفاق میفته یعنی واقعا ایراد اساسی توی اون جامعه هست. یعنی مردم یه نارضایتی خیلی خیلی بزرگی دارن که چنین ریسکی رو میکنن، جون خودشون رو خطر میندازن که کل سیستم رو ساقط بکنن. و اون ایراد اساسی هم همینه. همیشه یه ایده خاص توی ایران، حالا نه ایران، توی خیلی از کشورها متاسفانه بالا میاد و بقیه گروه ها سرکوب میشن. تا زمانی که سرکوب بقیه گروه ها باشه همین داستان هست. هر چند سال یه بار دوباره گروه دیگه ای اعتراض میکنن، میگن که ما خواسته هامون محقق نشده. الان که دوباره زمزمه های تغییر جمهوری اسلامی هست، میبینیم که گروه های کمونیستی و چپ همچنان اصرار دارن که قدرت ما باید دست بگیریم. از اون طرف هم سلطنت طلب ها هستن. دوباره باز چند جبهه شده، از اون طرف مجاهدین خلق و حالا هر گروهی دیگه که توی انقلاب 57 دخیل بودن و نتونستن بخشی از قدرت رو بگیرن، الان باز دارن ادعا میکنن. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه و رای اولی ها الان دیگه بدونن که موقع انتخابات در نروژ به چه نکاتی باید توجه بکنن. تا ویدیوی بعد، خداحافظ.